غلامعلی حداد عادل میگوید قبل از انقلاب شوم 57 انتخابات در ایران آزاد نبوده و کسی در آن شرکت نمی‌کرده است. این گفته مضحک موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. درسته که گفته مضحک بوده، اما ما جدی به این گفته مضحک و چرند خواهیم پرداخت. مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز امیر طاهری است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. آقای طاهری، آیا قبل از انقلاب 57 انتخابات آزاد نبوده این گونه که غلامعلی حداد عادل میگه؟ قبل از این که هم اصلا شروع به پاسخ بکنید تولدتون رو تبریک میگم. یک شنبه میشه 9 این ماه تولد امیر طاهری است. روز قبل هم تولد همسر محترمشون بوده. تولدتون رو تبریک میگم. بفرمایید آقا. خواهش می‌کنم، خیلی متشکرم. اولا به نظر من آقای حداد عادل منبع خوبی برای صحبت درباره تاریخ ایران نیست و مطالعات کافی نداره. میدونین حرف کلی همینطوری میشه زد بدونی که نشونه‌ای، نمونه‌ای، بررسی، تجزیه تحلیلی شده باشه. از این گذشته انتخابات اگر بهش هر صفتی رو اضافه بکنین، آزاد یا نمیدونم واقعی، بی‌معنا میشه. چون انتخابات اگه آزاد نباشه انتخابات نیست، انتخابات اگه واقعی نباشه انتخابات نیست، اگر کثرت‌گرا نباشه انتخابات نیستش. بنابراین نکته اول این است که ببینیم آیا انتخاباتی که در ایران انجام میشد پیش از روی کار اومدن آقای خمینی و رفقاشون انتخابات بوده یا نه. این نکته اول است. نکته دوم اینه که انتخابات در شرایط تاریخی و اجتماعی گوناگون فرق میکنه. یعنی از نظر مصداقی فرق نمیکنه، از نظر موردی فرق میکنه. مثلا در بریتانیا که اولین به اصطلاح کشور دموکراسی بوده که درش انتخابات صورت میگرفته، بر اساس قانون اساسی نانوشته بریتانیا اولین حق یک شهروند حق مالکیت است، دومین حق شهروند آزادی هستش. به همین جهت برای اینکه در انتخابات شرکت کنیم باید مالک میبودیم و این جریان در واقع به اشکال مختلفش تا سال 1924 میلادی ادامه داشت. یعنی انتخاباتی که میشد با شرکت کسایی بود که مالک بودن و این حق مالکیت بهشون اجازه میداد. حالا این انتخابات آزاد بود یا نه، این دیگه میشه مسئله موردی نه مسئله مصداقی. در دوران پیش از آقای خمینی و رفقاش هم ما چندین مرحله داریم. در مرحله اول بعد از انقلاب مشروطه انتخاباتی که انجام میشد باز از نظر موردی انتخاباتی بود که بر اساس اصناف انجام میشد، یعنی افراد شاخص اصناف مختلف، و یا در مورد غیر مسلمانان افراد شاخص هر جامعه دینی مثل یهودیان، مثل مسیحیان، مثل زرتشتیان انتخاب می شدن و می اومدن. یعنی به معنای هر فرد یک رأی و با آزادی به اصطلاح نماینده کاندیدا شدن مطرح نبود، ولی با این حال انتخابات بود برای اینکه در چارچوب قوانین خودش، در چارچوب ارزش‌هایی که مورد قبول همه قرار گرفته بود، یعنی همه شرکت کنندگان قرار گرفته بود، این انتخابات انجام میشد. نکته دوم و از همه یا سوم و از همه مهمتر این است که اصلا منظور از انتخابات چیه؟ چون میدونی انتخابات یه وسیله است، یه هدف نیستش. اگر شما انتخاباتی داشته باشین که تأثیر نذاره در تعیین سیاست‌ها یا تغییر سیاست‌ها، این انتخاب بیشتر یه جنبه نمادی داره. باز در این زمینه هم در دوره‌های مختلف دوران مشروطیت انتخاباتی داشتیم که اثر می‌گذاشت بر تصمیماتی که برگرفته میشه و بعضی انتخابات هم بود که اثر نمی‌گذاشت بر انتخابات. یعنی به طور کلی نمیشه یک حکم کلی داد، نه تنها در مورد ایران بلکه در هیچ کشور دیگه. انتخابات هر کشوری رو که نگاه بکنین، به شرطی که در درجه اول انتخاب حساب بشه، انواع اقسام داره. یعنی موردی باید راجبشون
نگاه بکنیم. فرقش با جمهوری اسلامی این است که این شرایطی که خدمتتون گفتم نیست، به هیچ وجه هم نمیتونه باشه، برای اینکه در جمهوری اسلامی کلیه اختیارات تصمیم گیری در ولایت فقیه جمع میشه. نتیجه انتخابات رو باید ولی فقیه تنفیذ بکنه. هر قانونی رو که مجلس شورای اسلامی بگذرونه اگر ولی فقیه نخواد اجرا نمیشه. بحثی در جریان انتخابات دوران آقای خمینی و آقای عداد صورت نمیگیره، یعنی نه رقابت‌های برنامه‌ای هست نه رقابت‌های واقعی شخصی. بنابراین این دوتا با هم قیاس منفارق هستن. انتخابات دوران جمهوری اسلامی من یاد یه مسئله انگلیسی هست به اسم انتخاب هابسون یه کسی بود که اسب‌های در حال مردن رو میفروخت. میگفت که من 2 تا اسب دارم، یکی سفیده یکیش خاکستریه، هر دوشون هم دارن میمیرن، ولی شما انتخاب دارین که خاکستری رو انتخاب بکنین یا سفید رو انتخاب بکنین. جمهوری اسلامی همینجوره. همینطور هم که دیدیم در این 40 چند سال گذشته انتخاب این یا اون شخص و این یا اون گروه کوچکترین تأثیری در مسیر کلی جمهوری اسلامی نداشتی. آیه تری یه نکته رو اشاره کنم. برگشتید گفتید که غلامعلی حدادعادل منبع درستی نیست، 100% منبع درستی نیست، اما خب نباید فراموش بکنیم که مورد تایید سید علی خامنه‌ای اون مافیای مدارس غیر انتفاعی رو دست خودش و پسرش داره و از همه مهمتر فرهنگستان لغت رو دست داره که میتونه جعل تاریخ بکنه، جعل واژگان بکنه، جعل خیلی چیزها رو میتونن بکنن. در انتهای صحبتتون داشتید میگفتید که قابل مقایسه نیست. خب خیلی هم احتمال داره بیان این صحبت رو بکنن که خب قبل از انقلاب 57 شاه تصمیم گیرنده بوده، شاه بوده و الان شیخ هست. یه عده‌ای هستن که اصرار بر این دارن که بیان بگن که آقا بین شاه و شیخ هیچ فرقی نیست و تفکرات چپ و تفکرات نمیدونم اون فرقه جنون و اینها مشخصه که این واژگان رو میگن. آیا فرقی بین شاه و شیخ نیست یا فرقی هست بینشون؟ چون این روزها هم میبینیم که طرفداران سید علی خامنه‌ای دارن عکس‌های از سید علی خامنه‌ای رو نمیدونم منتشر میکنن که میان اون دیوار نگاره‌های داخل تخت جمشید رو کنارش میذارن، اینجوری مقایسه میکنن چه تفاوتی بین شاه و شیخ هست و اونهایی که میگن خب یعنی در پاسخ به صحبت شما میتونن بگن اون زمانم شاه تصمیم گیرنده بوده. چه پاسخی واسه اونا دارید؟ بله، اینجا 2 تا موضوع هست. یه عده‌ای هستن که اصولاً مسلک و مرام سیاسیشون یا زندگی سیاسیشون خلاصه میشه در دشمنی با محمد رضا شاه. این به نظر من یه بیماری روانیه و میدونم من روانپزشک نیستم، یعنی اینا رو نمیتونم درمان کنم. با خیلی هاشون هم بارها صحبت کردم ولی خب فایده نداره. یعنی یه چیزی که میگن این عقیده ای ماست. عقیده هم میدونین ریشش عقده است. عقده هم یعنی بسته، یعنی یک کسی که همچه عقیده داره دیگه بسته است، دیگه فایده نداره، بعد بره پیش یه روانشناس تا بیاد بیرون. اما در مورد اینکه پیش از آقای خمینی رفقاش شاه تصمیم گیرنده بود یا نه، بدون تردید شاه مؤثر بود، برای که خب پادشاه ایران بودش، در مجموعه مشروطیت ایران نقش داشت، ولی اینجوری نبود که ایشون بشینه و به اصطلاح نامزدهای انتخابات رو تعیین بکنه. برای لااقل 20 سال اول پادشاه محمد رضا شاه واقعا نمیتونست دخالتی داشته باشه در جریان انتخابات. شخصیت‌های مختلف بودن، گروه‌های مختلف و احزاب مختلف. به همین جهت بود که شما می‌بینید مثلا رهبران حزب توده انتخاب میشن که برن تو مجلس و برن تو کابینه. دکتر مصدق که یکی از 4 نفری بود که اصولا علیه دودمان پهلوی رأی داده بود انتخاب میشه، میره تو مجلس، نخست وزیر میشه. خیلی دیگه، آیت الله کاشانی، حسین مکی، بقایی، هاشمی حائری، اینا که بعضیشون هم البته بعداً طرفدار شاه شدن. یعنی یک میدان رقابت بازی وجود داشت، ولی باز هم به نظر من انتخابات آرمانی نبودش، برای که همونجوری که گفتم
در سیاست گذاری کلی نمیتونست نقش نهایی رو داشته باشه. برای که میدید اولی مجلس ها برای 2 سال انتخاب میشن. 2 سال کافی نیست برای اینکه شما جا بیفتین، یه برنامه رو بررسی بکنین و غیره، ولی به هر حال مشارکت زیاد درش بود و تا اونجا که میشه نگاه کرد تعداد رای دهندگان هم خوب بود. البته زنان حق رای نداشتن، بنابراین نصف جمعیت کنار بود، تا موقعی که در سالهای آخر محمد رضا شاه، یعنی در 15 سال آخر، این جریان تغییر کرد و زنان هم شرکت کردن. منتها من از نظر شخصی میتونم یه تجربه شخصی رو بهتون بگم اگه وقت داشته باشید. من عاشق تجربه شخصی شما هستم، 100% بفرمایید آقای طاهری. من موقعی که روزنامه‌نگار بودم فکر کردم به خودم نگاه کنم به این 290 عضو مجلس شورای ملی، یعنی قبل از آخرین مجلس که حزب رستاخیز به اصطلاح ترتیبش داده بود، که اون یه موضوع جداگونه است که بعدا بهش میاد، ولی قبل از اون فکر کردم که نگاه کنم به این 290 نفر، ببینم چند تاشون در یک انتخابات معمولی با استانداردهای قابل قبول انتخاب خواهند شد. ببینید البته نتونستم تمام این 290 نفر رو چک بکنم، ولی اونایی که چک کردم دیدم در هر شرایطی میتونستن انتخاب بشن. مثلا فرض کنین بهمن بارکزایی نماینده زابل بود، من رفتم به زابل دیدم خب همه اکثریت این زابلی‌ها یا فامیلشن، جز قبیله‌شن، این نماینده شونه، نماینده طبیعیش میاد بیرون. یا مثلا تو بلوچستان سراوانی مثلا حاجی کریم بخش سعیدی، خب این همه افراد قبیله و عشیره خودش رو اینا بهش رای میدادن. یا مثلا در هشتبر هلاکو رامبد، خب میدونی یک خانواده زمیندار بزرگ بود، اینا هم باش نزدیک بودن یا فامیل بودن. یا دکتر رئیسی دهکردی، میدونی اینا به طور طبیعی در هر رژیمی که در ایران سر کار می بود، اگر دولت دخالت نمی کرد در انتخابات، میتونستن انتخاب بشن. منتها 2-3 تا مورد عجیب غریب هم به نظرم بود که من اونا رو هم چک کردم. یکیش این بود که نماینده خرمشهر، که میدونید اکثر جمعیت خرمشهر در اون موقع همیهنان عرب زبان ما بودن، نمایندش ولی رهبر حزب پانیرانیست بود که یک حزب به اصطلاح ضد عرب به حساب اومد، محسن پزشکپور. من باز رفتم تحقیق دیدم که درستی که محسن پزشکپور رهبر یه حزب ضد عرب پانیرانیستی و اینا هستش، ولی به عنوان نماینده اینقدر برای اینا زحمت کشیده که واقعا انتخاب میشد. میدونی، یعنی یه وجهه ملی پیدا کرده بود برای خودش و در هر شرایطی انتخاب شد. بعد میرفتم مثلا شیراز، میدونی خب هاشم جاوید، نمیدونم کدیور، اینا همه شخصیت‌های محلی بودن که انتخاب میشدن. فکر کردم که چطور ممکنه یک کسایی رو پیدا بکنیم که خودشون کسی نباشن ولی به خاطر پیوستگیشون به مراکز قدرت، حالا این مراکز قدرت می‌دونیم به شکل‌های مختلف بودش، مثلا حزب ایران نوین بودش، حزب مردم بودش، وزیر دربار با نفوذ بود، نخست وزیر البته با نفوذ بود، یه عده هم اینطوری انتخاب شد. ولی در مجموع میشه گفت که اون مجلسی که من روش مطالعه کردم، یعنی مجلس پیش از حزب رستاخیز، یک مجلس قابل قبولی بودش که ایران اون موقع رو منعکس میکرد. ایدئال من نبودش ولی اینجوری یه علت این که ایدئال من نبود این بود که بسیاری از ایرانیایی که میتونستن وارد سیاست بشن و سیاستمدار خوبی بشن اصولا از سیاست گریزان شده بودن و در نتیجه کسایی که میرفتن دنبال نمایندگی مجلس یا افرادی بودن به اصطلاح رجال معارف محلی بودن یا تکنوکراتایی بودن که می‌خواستن از این راه نزدیک به قدرت بشن. ولی در مجموع انتخابات دوران شاه یا دوران مشروطه، می‌دونید به همه چیزم به شاه بچسبونیم،
به نظر من درست است. انتخابات دوران مشروطه چندین امتیاز داشته. یکی که اولا شورای نگهبان وجود نداشت که از اول انتخاب نامزدها رو تعیین بکنه، که البته این کار در انتخابات حزب رستاخیز انجام شد و به همین جهت من با اون انتخابات مخالف بودم، همینجوری که با حزب رستاخیز هم مخالف بودم، چون حزب رستاخیز کاندیدا رو از قبل تعیین میکرد، مثل حزب کمونیست شوروی که کاندیدا رو از قبل تعیین میکرد. ولی پیش از اون شورای نگهبان وجود نداشت که بخواد این کار. نکته دوم این بود که فرصت زیادی برای فعالیت انتخاباتی وجود داشت. در بعض مواقع مثلا یک نامزد انتخاباتی سالها زحمت میکشید تا بالاخره وارد مجلس بشه. مثلا علی ظاهری از حزب زحمتکشان ملت ایران چندین بار نامزد شده بود، شکست خورد و بالاخره تونست بعد از چندین مرحله وارد مجلس بشه، در حالی که در دوران آقای خمینی و آقای حداد عادل شما دوران فعالیت انتخاباتی 2 هفته است، نمیتونین از دیگران انتقاد بکنین، برنامه‌ای هم نمیتونین ارائه بدین، برای که هر برنامه ارائه بدین بی‌معنیه. یعنی تفاوت‌های زیادی وجود داره. یه تفاوت دیگه هم مسئله خرج پول بود. البته در دوران مشروطه هم نهار داده میشد، پول دستی داده میشد، از طرف نامزدها اتوبوس میفرستادن که رای دهنده. ببین همین کارهایی که میدین تو آمریکا و نمیدونم همون بروکسل شما میکنن، در فرانسه و همه اینجا میکنن، ولی حالت پادگانی وجود نداشت. مثل حالا که بسیج و نمیدونم سپاه پاسداران واقعا بیان گرداننده انتخابات باشن. این تفاوت فوق‌العاده. حالا اونایی که تفاوت شاه و شیخ رو نمیفهمن، البته شیخ هم منظورشون، چون میدونید آقای خامنه‌ای که شیخ نیست، سیده. شیخ کسایی هستند که عمامه سفید دارن. اگه تفاوت آقای خامنه‌ای و محمد رضا شاه رو نمیفهمن، من فقط براشون متاسفم. زنده باد. چقدر شیرین و شیوا صحبت میکنه، آدم دلش میخواد همینجور ساعتها بشینه نگاه گوش بکنه و تماشا بکنه. حتی مخاطبا چهره شما رو نمیبینن، من فقط خودم دارم چهره شما رو میبینم و لذت دارم میبرم. و قبل از اینکه سوال آخرم رو بپرسم، بچه‌ای که در ایران هستید کامنت بذارید، لایک بکنید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونهایی هم که بیرون از ایران هستن این پایین سوپر چت و تانکس رو میتونن بزنن. از مجله تصویری سینما رکس که صدای مستقل و بدون سانسور خود شما هست و خودتون هست حمایت میتونید بکنید. اونم که از طریق پیپل میخوان کمک بکنن میتونن داخل اینستاگرام و توییتر دایرکت بدن تا مشخص تا پیپل رو بهشون بدم. به عنوان سوال آخری که ازتون دارم، خب پهلوی ستیزی همونطور که مثلا طرفداری از حماس الان در غرب مد شده توسط کسانی که مثلا حالا بخشیشون جامعه LGBTQ هستن، از حماس دارن، از فلسطین دارن دفاع میکنن. در جامعه ایران جدا از اینکه حالا عده‌ای همچنان دارن از فلسطین و حماس و گروه‌های تروریستی دارن حمایت میکنن و اینها، پهلوی ستیزی هم مد شده. این مد پهلوی ستیزی ریشه در کجا داره؟ بعد چرا با قاجار مشکل ندارن؟ چرا با مابقی سیستم ها و پادشاه ها مشکل ندارن؟ مشکلشون با پهلوی چیست و چرا پس پهلوی ستیزی تصور میکنید که چرا مد شده؟ گفتم میدونید یه واقعا جنبه روانی داره، این جدی میگم. یعنی من امیدوارم یکی از همیهنانمون که روانشناس هست در این زمینه یک تحقیق علمی بکنه. این در صلاحیت من نیست که این تحقیق بکنم، ولی به نظرم لازم است. میدونید مثلا من با یکی از همین پهلوی ستیزان، در واقع پهلوی ستیز هم نه دشمنان محمد رضا شاه صحبت میگم، گفت محمد رضا شاه بزرگترین دیکتاتور قرن 20 بود. خب یه شخصی که اینو میگه واقعا نیازمند توجه روانپزشکی هستش. میدونی قرن 20 استالین بوده، هیتلر بوده، ماو ستون بوده، کیم ایل سونگ بوده، محمد رضا شاه بزرگترین این دیکتاتورها بوده. میدونی این واقعا خنده داره. من یه نصیحت دارم، اونم باز اگه اجازه بدین. 100% بدون اجازه من دستشو اصلا میخوای جامونو عوض کنی با طاهری؟ نه میدونی به جای اینکه به هم تیراندازی بکنیم، یعنی حرفامونو به هم شلیک بکنیم، من یه پیشنهاد ساده دارم. شما اگر میخواین
در مسائل سیاسی صحبت بکنیم، تفاوت بین روش مصداقی و روش موردی رو متوجه باشیم. روش مصداقی صحبت کلیه. مثلا دیدم چند روز پیش 151 تن از اصلاح طلبان در ایران یه اعلامیه دادن که البته من خوشحال شدم دیدم که برای اولین بار پیشنهاد من رو قبول کردن و میگن ما از اصلاح طلب تبدیل شدیم به اصلاح گرا، که این باز خودش خوبه، یه قدم به جلوه. ولی گفتن هدف ما بهبود اوضاع مملکت. بهبود اوضاع مملکت یعنی چی؟ میدونی باید دقیقاً بگی که میخوایم مثلا جاده ها رو درست بکنین، بیمارستان ها رو درست بکنین، میخوایم نمیدونم روابط خارجی رو اینجوری بکنین، یعنی این میشه موردی، نه به طور کلی. مثلا یه عده میگن ما جمهوری دوست داریم، ولی جمهوری هم باز یه چیز مصداقیه، چون انواع و اقسام جمهوری اسمه. اگر این اطلاق نشه به یه چیز خاصی فایده نداره. نمیتونی مثل این که میدین طبق قاطیقوریاسای ارسطو میگه که انسان یک حیوانی است که روی دو پا راه میره. سقراط هم یک حیوانی است که روی دو پا میره، بنابراین انسانه. ولی این تموم شد. اینجوری سقراط رو میشناسین، فقط میدونین فقط به این رو دو پا راه میره، دیگه کار دیگه ای نکرده. یعنی موردی بگید. مثلا فدراسیون روسیه الان هستش، نمیگه که من جمهوری هستم، فدراسیون روسیه است، ولی شما خیال میکنین جمهوریه. آمریکا هم هستش، کره شمالی هم هستش. اینو هیچ وقت بحث نکردن، میدین، چون منظورشون از جمهوری دشمنی با سیستم پادشاهی به طور کلی هم نیست، چون خیلی هاشون در کشورهای پادشاهی اروپا زندگی میکنن، خیلی هم وضعشون خوبه. بعضی هاشون هم اصلا به نمایندگی مجلس‌های نمیدونم همین بلژیک و سوئد و فلان اینا در اومدن. ولی این دشمنی باشه باعث میشه که ما جمهوری خواه هست. میدین موردی فکر نمیکنن، مصداقی فکر میکنن. بعد شما میخواین وضع مردم ایران خوب بکنین، این چی کار بکنین؟ شما میخواین اصلاحات بکنین، چی رو میخواین اصلاح بکنین؟ میگن در این 45 سال میگه من مثلا اقتصاد رو اینطوری میخوام اصلاح بکنم، آموزش رو اینطوری میخوام اصلاح بکنم. اون وقت میشه بحث کرد. ولی به طور کلی میگه مرگ بر شاه، تموم شده رفت، میشه سیاستمدار. این بدبختی ما بوده. یعنی یک سیاست تنبلانه، یعنی سیاستی که هر کی میتونه درش شرکت بکنه با یه دونه مرگ بر شاه، یا برعکسش میدونی یه دونه جاوید شاه. این که کافی نیست. میدونی الان هم به وقتی صحبت از به اصطلاح انتخابات میکنیم، به همین انتخابات ریاست جمهوری که به اصطلاح دارن که در تهران اسمش گذاشتن انتخابات، چون یه مجموعه‌ای است از انتصاب و انتخابات. هیچ کدوم از این نامزدایی که اومدن وسط نمیگن ما چی کار میخوایم بکنیم به طور موردی، ولی به طور مصداقی میگن ما میخوایم اوضاع رو درست بکنیم، نمی‌دونم بکنیم، با مبارزه با فساد بکنیم. خب اینا که همه شعارهای کلیه. جدا از شعار کلی بودنش، خب در 4 دهه گذشته تمام کسانی که در سیرک‌های انتخاباتی جمهوری اسلامی شرکت کردن این رو هی اومدن گفتن هیچ وقت هم این اتفاق نیفتاد. 3 تا نکته رو اشاره کنم لابلای صحبتتون، بعد صحبت پایانیتون رو بعد صحبت پایانیتون رو میشنوم. در مورد بحث اصلاح طلبا که اومدن میگن ما اصلاحگر هستیم، ما یه مثال قدیمی هست، حالا کاری اصلا به قومیت و اینجور چیزا ندارم، امیدوارم که بعد سوء تفاهمی واسه کسی به وجود نه. آقا زهر و مسئله دیگه میگه نه قوم خوبه نه کاشون، لعنت به هر دوتاشون، چه اصلاحگر باشن چه اصلاح طلب باشن هیچ فرقی نمیکنه. دیکتاتورها عوض نمیشن، اصلاح طلبها پایه ثابت دیکتاتوری در جمهوری اسلامی بودن و در این 4 دهه بودن. به باور من دیکتاتورها عوض نمیشن، دیکتاتورها فقط سقوط میکنن. و اما در مورد بحث آخری که برگشتید گفتید که نمیدونم فلان و بیسار، آقا زمانی که ما خیلی نوجوان بودیم میگفتن هر کس که پول نداره شاعر میشه، ما پول نداشتیم شاعر شدیم. بعد زمان گذشت الان تو جهان امروز و ایران امروزی که داریم زندگی میکنیم هر کس پول نداره میاد ضد پهلوی میشه که سر از رسانه‌های نمیدونم فارسی زبان سعودی در بیاریم اونجا بتونه پولش در بیاره و زندگیشو بگذرونه و فلان و بیسار. اینا گفتم این تیکه‌ای هم به کسانی که یه شب روزنامه نگار شدن خیلی صریح و واضح انداخته باشم. صحبت پایانیتون رو میشنوم آقای طاهری. بله ببینید، باز
من علاقه‌مندم که به همه حد اکثر شانس رو بدم. بنابراین اگر کسانی میخوان در جمهوری اسلامی که به نظر من به هیچ وجه اصلاح پذیر نیست اصلاحگر باشن، حالا که اومدن گفتم ما اصلاحگریم، باید بگن چی رو میخوان اصلاح بکنن. اینه در رژیم‌های تمامیت‌خواه یا جهان شمولی دیگه هم دیدیم. مثلا میدونین یانوش کادار هم کمونیست بود در مجارستان، ولی یه اصلاحاتی رو پیشنهاد کرد. این اصلاحات مشخص بودش، بالاخره هم نتونست کمونیسم مجارستان رو نجات بده، ولی فرق داشت. آلوارو کونیال رهبر حزب کمونیست پرتغال فرق داشت با تولیاتی رهبر حزب کمونیست ایتالیا. دوبچک فرق داشت با رهبران حزب کمونیست چکسلواکی در اون. بنابراین من میخوام بگم که این اصلاحگران ما حتی در مقایسه با اصلاحگران کمونیست هنوز قدیم عقب هستن، یعنی نمیان یه چیزای مشخصی رو ارائه بدن. به نظر من اگر چیزای مشخصی رو ارائه بدن بدون اینکه به کل رژیم توجه کنن که یک رژیم معیوبی است، موفق نخواهند شد، ولی ظاهراً حسن نیت خودشون رو نشون میدن که واقعا میتونن موردی فکر کنن نه مصداقی. یعنی زحمت کشیدن، رفتن مطالعه کردن، اقتصاد ایران رو دیدن، وضع درب داغون دستگاه دولتی ایران رو دیدن، فقدان دیسیپلین دولتی در ایران رو دیدن، فساد گسترده رو دیدن. همه اینا رو لااقل دیدن و یه راه حلی هم ارائه میدن از روی حسن نیت، ولی این راه حلا در این چارچوب این رژیم قابل اجرا نیستن. بنابراین میدیم من 100% همه اینا رو رد نمی کنم، بعد ازش رو خواهش میکنم که یه قدم جلوتر بیاین، اون چیزایی که میخواین اصلاح بکنین به طور موردی و مشخص اعلام بکنین و بعد فکر کنین، خودتون فکر کنین در چارچوب این رژیم میشه این کارو کرد یا نه. اگه نمیشه بعد از این رژیم گذر بکنین. بعد میرسیم به سوال اصلی، برای اینکه از این رژیم گذر بکنیم چه جوری گذر کنیم، در چارچوب چه قانونی، در چارچوب چه فرهنگی، در چارچوب چه ارزش‌هایی، که اون یه بحث دیگه ایه. آیتاری یه سوالی واسم به وجود اومد، خیلی کوتاه که پاسخ بدید یا اینکه اگرم میخواید طولانی پاسخ بدید هیچ مشکلی نیست، نمیخوام بیشتر از این اذیتتون بکنم. میگید که یک قدم بیان جلو، یا اینکه نمیدونم اگر میخوان اصلاح بکنن به توضیح بدن و اینا، خب لازمه تک تک این مفاهیمی که شما دارید میگید، یک درک، دو شعور، سوم باور بر این که جمهوری اسلامی اصلاح پذیر نیست. وقتی که پس چرا باید فرصت بدیم، عمرمون رو چرا باید بسوزونیم، چرا باید صبر بکنیم که جوانان بیشتری توسط جمهوری اسلامی کشته بشند؟ نه، جوانان ما نباید کشته بشن. ما مبارزه با جمهوری اسلامی خیلی روشن، کوچکترین امتیازی هم بهش نمیدیم. ولی من پیشنهادم این است که برای اینکه یه زندگی سیاسی داشته باشیم باید یه روش سیاسی داشته باشیم. ما الان نداریم روش سیاسی. از طرف جمهوری اسلامی یا افسانه هایی است که به اسم اصلاح طلبی و الان هم اصلاح گرایی مطرح میشه، یا سرکوبه، کور کردن مردم، کشتن مردم، زدن مردم. ببینید که زندگی سیاسی نیست. من نمیدونم، حالا البته این یک آرزویی است که شاید در چارچوب کنونی به هیچ وجه برآورده شدنی نباشه و احتمالاً هم نیست، ولی ما بیایم به جای اینکه شعار به طرف هم پرتاب بکنیم، نظر و برنامه سیاسی به هم عرضه بکنیم، حرفامون رو به هم شلیک نکنیم. و این کار سختیه. این کسانی که در چارچوب جمهوری اسلامی در فعالیت سیاسی میکنن افراد تنبلی هستن، نمیخوان مطالعه کنن، نمیخوان مسائل ایران رو بشناسن، نمیتونن دردهای ما رو بفهمن، بعد برای این دردها درمان پیشنهاد بکنن. باز ممکنه هیچ فایده‌ای نداشته باشه این حرفایی که میزنن، ولی باز میگم که شما رو به حضرت عباس خودتون یا ولمون بکنین، این بازی رو بذارین کنار، یا بیاین کمک بکنین که ما یه زندگی سیاسی داشته باشیم، نه اینکه یه ملت 80 چند میلیونی به قول آیت الله صدیقی زمینخوار مشهور تمام سرنوشت دست یه نفر باشه، یعنی آقای خامنه‌ای به عنوان ولی فقیه.
ولی من فکر میکنم با اینکه آدم مذهبی نیستم اما بیشتر ترجیح میدم اون حضرت عباسه رو داشته باشیم که ولمون بکنند، چون که کسی که به نظر من احترام نمیذاره، خواهان آزادی من نیست، خواهان برابری حقوق شهروندی من شهروند ایرانی نیست، نباش مماشاتی میکنم، نباش وارد گفتگو میشم. حالا زورم برسه که زور ملت خواهد رسید، به این خاطر که ما فرهنگ داریم، یکدیگر رو داریم و کمر به کمر همدیگه و دست به دست همدیگه میتونیم فردامون رو بسازیم. در پایان باز میتونم تولدتون رو تبریک میگم. امیدوارم تا زمانی که روی پا هستید سالم و زنده بمانید، چرا چون هم با ارزش هستید، هم عزیز هستید برای من و میلیون ها ایرانی دیگر. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.